امروز که میخوایم در خدمت شما درس را که بگم و چند نکات بسیار مختصر در حدود 10 منیت درباره قوت تخیل. قوت تخیل همی که انسان خیال مونه، تخیل مونه و این رو باید انسان کنترل کنه. بسیاری از افراد از ما سوالم کرده و بسیار حتی درباره اهل بیت بعض اوقات بدگبا سوال مونه مگه ذهن نمایه. لذا قوت تخیل ابتدایشی اگر این رو تو کنترل نکدی همی تخیل را خیالات را بد خیالات بریشی اماد ذهن تو بس بیدن که ابتدای گناه شروع شد در حرکتی در میدان عمل تو مای گناه منی و یکی از چیله های شیطان، یکی از دام های شیطان همی قوت تخیله، قوت خیال انسان. این را باید انسان کنترل کنه و همیشه دیاد چون باشه خاصا قوت تخیل در خیالات انسان کی بد گبا مایا دی معنی دی پرنده در هوا در مور طرف بال. لذا قوت تخیل ما میتره کوشش منه که ما زیاد پرواز کنم مگر اینو کنترل نکدی تخیل علی کار شیطان جور شد و انسان را مگر د بدبختی د منی کډی بدبختی میندازه. چرا؟ چون که همیشه دیاد چون باشه اگر بغیر تیاری بغیر یو چیز انسان اگر بال بوره گریویتی آف کستم ارض زمین بچکار ندم را بدنم در زمینم میزنه. لذا لگام باید بگیره می قوت تخیل خوره نیله که از مرزی خو ای بیل بوره و خیالات را کنترل کدو بسیار سخت هم است البته از لبه که در خیال انسان یگو چیز نه یگو بدگب شما شیشتین در خانه تنها که بارها من خدمت شما گفتم یک دفعه ذهن شما چون که خب بهرحال ماحول یا انوایرمنت اتمسفیر و غیره فرق مونه دیگه. لذا در انسان تخیل چمایه و تخیل خود اگر تو کنترل کردی خوب چیزا درباره خوب چیزا سوچ کردی خوبه و اگر نکردی بسیار زود امکان داره که در گناه ها مبتلا شونی. لذا گناه و شیطنت را مگه تصور شی حتی نیرو و کوشش کو در خیالات خوب ره. این خوب وقتی انسان دیدی گمانی بدم هم میتره خود در گمانی بدم خب گمان یعنی چی؟ یعنی خیال دیگه. انسان درباره یگو کس گمانی بد شروع مونه و از تسته و گمانی بد خوره عملی جامعه کسته پهناو مونه. شیطان ماید دمزی مسائل ها کسته اگر تو مراقبت نکدی یعنی پابندیش نکدی نگرانیش نکدی همی قوت تخیل تو در قبضه خو میگره نفس در قبضه خو میگره و یک بلوک مسائل های گناه و معصیت شروع میشه. لذا از من این چیز را باید شما دقمشی باید باشید. شما تو که ما یک مثال برای شما میزنم گناه ها گناهگون است در زبانی فارسی میگه اقسام داره kinds of گناه یا kinds of sin میگن سین میگه دیگه بسیار زیاده. همیشه ما تجربه خو میخوایم بگم دیاد چون باشه که اینا تمام تخیله. ما نسبت به افرادها یک بلوک تخیلات خود جور مونم خیالات بد جور مونم یار طبیعت من نمیلگه کدی کو کس دیدی طبیعت آدم کدی کو کس نمیلگه دو دوست ما بانش طبیعت بسیار میلگه هر گبه دیگه شی خوشی مای لیکن یگو کس کدی کو کس دیگه کی میشنه دیگه می فیلم میشنه یگو جای مور یگو جشن است هر چی کی مگین دیدی منی نه تو که تمامش نمیلگی که تم 100% 100% که از نه نمیلگی اینجا باید ام خود تخیل خود کنترل کنی نسبت به امزو فرد تنها که تو که دزو درو نمیلگی طبیعت تو نمیلگه است معمولا ما خبرم که چی موست که از ما هم شده که ما بلو که طبیعت نمیلگه نمیتونه آدم گپ بزنه که دیگه که آدم زود فری میشه خوش تر انسان که چی زود فری شونه خوش اخلاقه چی بعضی از کارهای انسان بعضی از افرادار کارایش میگن خوش نمایه. لذا او چیکار نه امی تخیل خود تخیل خو کار زور زیاد کدم وره کلان جلوه میدم و وقتی کلان جلوه داد باز نسبت به زو دشمنی کینه پیدا مونه نسبت که زو دشمنی پیدا کرد و دشمنی عزیز شدید میشه باز اکثر جایا امی دشمنی سبب میشه کینه سبب میشه که غیبت شروع کنه یعنی یک خیال را از تسته میگرنی دنبال چی غیبت دنبال چی کینه یا دنبال چی یعنی از او بعد مشکلات دیگه دشمنی ها یا بس تهمت مایا ریزه اگر غلطی کدو مزو غلطی را بسیار کلان شو میده انسان. لذا تخیل خود را باید کنترل کنیم. امام میگه که ممکنه که انسان این کار بسیار سخت باشه برای انسان که فکر خود را کنترل کنه خیالات خود کنترل کنه نیله
که ایلب بره ایدر اودر کسی گفته ایلب نره مکمل کنترل کنه خیالات پست و ذلیل را طرفش متوجه باش تا آمد از خدا مدد بخواه که خیالات بد رو چرمایه ده ذهن اسمه کارهای بد چطور چرمایه بعضی از ما سوال که آقا ما نسبت به اهل بیتم حتی بعضی از گبای بد ده ذهن مو مایه خب چیکار کنی خب دیده خیالات شیطانم کارش نیه که دیستایز مو شمور بگیره طرفی گناه یعنی گناه رو تو انجام بدی شیطان وسوسه میده وسوسه چی خیالات رو جور مونه اول تصور جور مونه نمنی فلسفه ما بیس بسیار عجیبه و پس بیسی فلسفه تصور و تصدیق یک کار را اگر تو میخوایی یک سخت تاپیک را اگر میخوایی بفهمی دیده بعضی چرا نمیفهمه بعض تاپیک را نمیفهم دارو ریاضی را چرا نمیفهمه میتره چون اول تصور نمیتونه رو بیچاره اما مسئله را تصورش نمیتونه اگر بعضی تو مسئله را تصور کردی تصدیقش مایه یعنی تو میتونی و از بعد عملی طور پران حل کنی مسئله سالف کنی لذا مسئله تصور مسئله خیالات مسئله ایمیجینیشن بسیار ضروریه بس اینجا امام دروید میگه که تو باید کوشش کنی که خوب چیزا ذهن تو باید کربلا را سوچ کو امام را سوچ کو نیک کارها را انسانی مسائل ها را اونها را درباره‌اش سوچ کو بجای از اینکه تو بیش घंटा ها فالتو سوچ کنی و یا تبر زندگی خود انسان روزمره زندگیش هم خوبه که ما اگر فالتو چیزا سوچ کنیم یک بلوک دمزی مسائل در روانی مسائل در نفسیاتی مسائل مبتلا میشه که فالتو گبار د ذهن خو میده کوشش خو جاری بیل و احتمال بسیار قویه که پروردگار تو را از رحمت خو ملکوت را راستیش بری تو باز کنه و درای صراط مستقیم تو هدایت پیدا کنی و سلوک الله کسته د برای تو آسان شونه سلوک یعنی من راه به طرف پروردگار علم برای تو راست شونه و دای چیزا زیاد مگه توجه کو که باطل به باز میته باطل تصورات و القاءات برسو نه شیطان د منی باطن تو میخوای سلطنت جوړ کنه و ام سلطنت چیه که ابتدای شي تصور است تصور انسان خیالات انسان را باید کنترل کنه و یک جهاد بسیار عظیمه که انسان امزینج ابتدا کنه مکاریای شیطان بسیار زیاد است و میخوای خیالات تو را د قبضه کنه و تو مسائل ها را جور کنی گفتم دمنی مسائل خانوادگی حتی د مسائل دوستی یک بلوک امی ابتدای شي یک سرشي دمزی مسائل خیالات ما یا تصور ما یا لذا بازم ترتوق د آخری هر درس امام چی مگه ای عزیزم ای عزیزم ای عزیزم د راه کی تو قدم بال کدی بریز خود خو اعتبار نکو بریز خود خو ترست یعنی نه کی ما نمیتر نازلیت یعنی هر چیز خود خیال نکو آخریش باز ما مگه تو د یزید راه کی درو حرکت کدی باز خدا تو مدد بخای خدایا مرا تو مدد بدی کی خیالات بد د ذهن ما نه خیالات جنسی مسائل خیالات یک بلوکزی مسائل های شهوت و چیزا د ذهن مکسته نه و عاجزی و نیاز و گڑگڑا که امو بسیار تضرع باید استغاثه کنی د پروردگار د دربار پروردگار بار الها شیطان یک بسیار کلان دشمن است حتی اولیاء را حتی انبیاء علیهم السلام را هم طمع کوشش کرد که طمع کنه لالیش کرد و مونه و ای خدا ما خو بسیار کمزور بندی دوستو و واقعا هم کمزوری موج همت نمیتونی دیده مو عزم اراده کردی ما شما سوال خود سوال نسبت به یک گناه نسبت به یک معصیت چقدر مو عزم اراده مو مستحکم بوده که ما میخوایم یک گناه را زیبا انجام ندم یا یک واجب را میخوایم انجام بدم مو چقدر عزم اراده مو محکم بوده نه و نالی مثلا کارها ما چندین بار مثال زدم که سرسو بیگا مو باید حتما کار کی بوری تامیش مو کار مونیم دیگه باید چند بجه فیکس دکان بیار در کار برسیم 7 بجه برسیم بعضی باید 4 بجه برسه دیگه 6 بجه برسه چرا نسبت به کار عزم اراده پیدا کردیم لیکن نسبت به نماز که است موثوق عزم اراده متوال محکم نیه لذا اینجی باید از خدا کمک بخوای با خدا میترم است یقین کن چمو اگر میشو بوریم خواو کنی به خدایا مرتو میشو بغیر یگو گنتی خدای تو توفیق بدی که ما وقت سر نماز مر بیدار کتو خدا شاید کزمه تجربهش تو بیدار کرده پروردگار علم نیک طریقه تو بیدار شده چی مای تو باش شده که بایی چی شد خدا تو بیدار کرد سری وقت نماز کجا که خدای نخواستم و نمازای ما قضا شده لذا ما کمزور بنده تو هستم از خیالات بد و خرافات دجال چی ما گرفتار شدم تو د مقابل زی طاقتور دشمن مرا بچاو کو مرا حفظ کو
و خدای در این میدان جنگ که بسیار طاقتور دشمن است رای سعادت و انسانیت ما خطره مر محفوظ به و مدد از مرکنو که ما تاکید از فوج رحمانی شامل شونم و فوج شیطانی را از این مملکت باطن خو دور کسته بیلون. امیدوارم که این گناهی چیزی که ما در رای مجاهد نفس یعنی مجاهد یک انسان که میخواه جهد و کوشش کنه که خیالات خوره پاک بیله، امیدوارم که انشاءالله خدا مر توفیق بده که خیالات بد را در ذهن خمو نیری. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.